نمیدونم چطوری باهاش حرف بزنم. خدایا خیلی دیرم شده، مامان حتما نگرانه. خانم جان بهم کمک کنی، زندگیم خوب نیست، هیچی واسه خوردن ندارم. تو این ماشین بزرگ با راننده تونی لطفاً کمکم کن. ببخشید من راننده نیستم آقا. آقا لطفاً منو ببخشین، آخه من فقیر از کجا باید میدونستم. خیلی خوب بیا. ممنونم آقا. بگی. ممنونم آقا، سلامت باشید و به همه آرزوهاتون برسید. ببینم راستش اینجوری خیلی ظاهر بدی داره، میشه لطفاً بیاین جلو بشینین؟ ویدا راستش میخواستم یه چیزی بگم. بله بفرمایید. ببین من لطفاً یه چیزی که میخوام بگم خیلی بد برداشت نکن، منظور خاصی ندارم. من خیلی برات ارزش قائلم، میدونی، من واقعا میگم، من تو منو نمیشناسی ولی من خب اصلا میدونی چی میخوام بگم. من شما رو همونقدر میشناسم که قبلا میشناختم. حرفتون رو زود بزنین، مردم زل زدن. ببخشید ویدا، من دوستت دارم، میخوام باهات ازدواج کنم. از همون روز اولی که دیدمت عاشقت شدم، باور کن راست میگم. بس شما میفهمین دارین چی میگی؟ چطور جرأت کردین در موردم چنین فکری کنین؟ چی فکر کردین؟ که یه دختر فقیر و تنها هرچی دلم خواست بهش میگم و در موردش فکر میکنم؟ خیلی اشتباه کردین، خیلی. نه خواهش میکنم بد برداشت نکن، من همچین منظوری نداشتم. بد برداشت نکنم. این حرفی که شما زدین بد بود. این کارتون ثابت کرد که شما چقدر پستین و چقدر افکار اشتباهی دارین. بعد از امروز دیگه جلوی چشمم نیاین. تو میرا چین ہے میری نیند ہے میری چاہت ہے، تو میرا چین ہے میری نیند ہے میری چاہت ہے. الو سلام علیکم. الو ویدا، تا الان کجا بودی؟ چرا تلفنتو جواب نمیدی؟ آیزا تو باهاش حرف بزن، من یه کاری دارم. راستش گوشیم تو اتاق بود، نفهمیدم که زنگ زدی. حالمم خیلی خوب نیست، واسه همین نشنیدم. چی شده؟ چیزی نیست، فقط یه خورده سردرد دارم. اوه خب حتما قرص بخور. آره الان قرص میخورم. بده من حرف بزنم. الو آیزا دخترم میتونی خونمون بیای ها؟ ماما. آره خاله حتما. مگه حال ویدا خیلی بده؟ نه حالش بد نیست، فقط میخوام بیایی چون که خب شما دوتا دوستین، میتونین با هم درد و دل کنین. اون که به من چیزی نمیگه. من با داداشم بیام که ویدا رو هم معاینه کنه؟ البته اگه ناراحت نمیشین. نه دخترم، به اون نیازی نیست.
فقط ویدا از یه چیزی ناراحته. خب تو دوستشی، ممکنه بهت دلیلشو بگه. به من که چیزی نمیگه. آهان ویدا ناراحته؟ پس خاله من الان خودمو میرسونم. باشه عزیزم، خداحافظ. خداحافظ. مامان این چه کاری بود؟ شما نباید به آیزا چیزی میگفتین. الان در موردم چه فکری میکنه؟ اون هیچ فکری نمیکنه. اینا فکری خودته. ولی مامان اونقدرام صمیمی نیستیم که بتونم این حرفا رو باهاش بزنم. ویدا، دوستی باید همیشه واقعی و صادقانه باشه. ربطی به جدید و قدیمش هم نداره. از دست تو دختری دیوونه. چی شده؟ چرا عجله داری؟ داداش من میرم خونه ویدا. چرا؟ خیر باشه. خیر نیست. حالش خوب نیست. نه حالش خوبه ولی آشفته است. آیزا چی داری میگی؟ من نمیفهمم اون ناراحته یا مریض شده. چی میگی؟ گیجم کردی. داداش خودم هم نمیدونم. خب من با خاله حرف زدم. اون بهم گفت که ویدا ناراحته. با اونم حرف نمیزنه. واسه همین گفت که برم. شاید با من حرف بزنه. آها باشه برو. راستی داداش سویچ ماشین رو بهم بدی. لطفا شما با راننده بری. بیا این سویچ رو بگیر برو. خوبه؟ ممنون. خداحافظ. ویدا، محض رضای خدا به هم بگو کی بهت چی گفته که تو دیگه حتی اصلا دلت نمیخواد بیای پیش ما کار کنی. اگه بهتون بگم چی شده ممکنه ناراحت بشین. ویدا، آخه من برای چی باید از حرفت ناراحت بشم؟ به من بگو دختر، چی شده؟ اون پسرموتون که هست. پسرعموی من؟ کی؟ اونی که همیشه با داداش اسکندر از آمریکا اومده. اوه دانیال، دختر دیوونه. اون که پسرعموم نیست. اون بیشتر دوست خانوادگیمونه. معذرت میخوام، به حرفت ادامه بده. اون به چیزی گفته؟ آدم خوبی نیست. چی؟ من اونو خیلی خوب میشناسم. یه بار تو دانشگاهمون واسه یه پروژه دیدمش. وقتی اولین بار بابام سکته قلبی کرد. خب بعدش اون بهت چی گفت؟ اینو بهم بگو. دیروز وقتی منو رسوند خونه بهم گفت که اون بهم علاقه. ویدا، ببین من دانیال سال هاست که میشناسمش و میدونم که اون اصلا آدم بدی نیست. من مطمئنم حتما برات سوء تفاهمی چیزی پیش اومده. من بهت گفتم که از حرفام عصبانی و ناراحت میشی. ویدا، من عصبانی نشدم. تو خیلی واضح به من بگو که دقیقاً چی بهت گفته. اون بهم گفت که منو دوست داره و میخواد با هم ازدواج کنه. چی؟ دانیال میخواد با تو ازدواج کنه؟ این که خیلی حرف خوبیه. اون میخواد باهات ازدواج کنه.
اون خیلی پسر خوبیه. ویدا ببین در این مورد باید خوب فکراتو بکنی. اون پسر خیلی خوبیه. که منو دوست داره و میخواد با هم ازدواج کنه.